شیرینی‌های سنتی اصفهان به ابتکار شرکتی دانش بنیان برای مصرف بیماران مبتلا به سلیاک و دیابت مناسب سازی و در قالب محصولاتی سلامت محور راهی بازار شده. محصولی برای شیرین شدن کام بیماران سلیاکی و دیابتی. گلوتن موجود در آردهای شیرینی باعث مشکلات گوارشی در بیماران سلیاکی می شود. همچنین قند موجود در شیرینی هم آسیب به بیماران دیابتی وارد می کند. محصولی که تولید کردیم نوعی از شیرینی لوز هست که غنی شده با جلبک دریایی اسپیرولینا هست. جزء دسته محصولات فراسودمند محسوب میشه. حالا شرکتی فناور در دانشگاه آزاد اسلامی واحد اصفهان پس از 4 سال کار تحقیقاتی موفق شده فرمولی را در تولید یکی از شیرینی‌های سنتی اصفهان به دست بیاورد فاقد قند و گلوتن. فرمول ثبت اختراع داره. 4 سال به مرور ارتقا پیدا کرد و هم به صورت بدون قند شد، هم بدون گلوتن شد، هم کم کالری شد، هم دوست دندان شد و هم خاصیت پریبیوتیک به محصول داده شد. 4 گروه غذایی رو در نظر گرفتیم: بیماران دیابتی، گروه افرادی که دارای سلیاک هستن، رژیم‌های غذایی خاص مثل گیاهخواران یا همون وگان و افرادی که رژیم کتوژنیک دارن. آنطور که فناوران این شرکت میگویند با بروز رسانی روش‌های تولید و آزمایش‌های متعدد برخی دیگر از شیرینی‌های سنتی اصفهان را هم به شیوه سلامت محور تولید کردند. گز قبلا به صورت بدون قند تولید شده بود، ولی ما اومدیم فرمول‌های ارتقا یافته رو درست کردیم. درصد فیبر محلول بالایی توی این گز اضافه شده و خاصیت پریبیوتیک به محصول دادیم. سوهانگزی رو بنا به درخواست افرادی که به آرد گندم و مشتقات گندم حساسیت دارن به صورت بدون گلوتن، بدون آرد گندم و مشتقات گندم تولید کردیم. به گفته فناوران این شرکت، محصولات تولیدیشان امروز ارزیابی‌های سلامتی را هم پشت سر گذاشته. هر محصولی که تولید میشه قاعدتاً یه سری ارزیابی‌های حسی داره که از نظر حسی خدا رو شکر مشکل نداشتیم. شرط بالینی هم انجمن دیابت، انجمن سلیاک محصولامون رو نمونه برداری کردن مورد تایید قرار گرفته. طبق استاندارد ملی برای هر محصول که استاندارد خاص خودشو داره، آزمون‌هایی که ذکر شده رو انجام میدیم و بعد از تایید مسئول فنی و مدیر عامل محصول وارد بازار میشه. روش علمی و تحقیقاتی این شرکت فناور برای تولید شیرینی‌های فراسودمند امروز به صورت مقاله علمی هم چاپ شده است. محمد علی سهیلپور، خبرگزاری صدا و سیما، اصفهان.